یکی از وسایل دشمنای اسلام که هست، همیشه دشمنای اسلام سعی کنین یکی از فرمول هایشون موسیقی غذای روح هست. یک اصطلاح جنگ فکری هست که انگلیسی آمدن در بین مردم رواج ساختن که چی است؟ موسیقی غذای روح هست، در حالی که غذای روح قرآن عظیم شان میگه که الا بذکر الله تطمئن القلوب. این قلب تو، روح تو، معنویت تو توسط چی تغذیه میشه؟ توسط ذکر الله، توسط قرآن. حالا مثلا اگر غذای روح موسیقی هست، پس وقتی که پدر کلان تو میمره چرا دواده مردنش خواندنای اول میره برش چالان نمیکنی؟ چرا گل زمان برش سازش چالان نمیکنی؟ یعنی چالان کو به خاطر ازی که تو میگی غذای روحی ازی ساز است، اما دواده که جان میکنه که وقت برآمدن روح هست اینجا توسط چی تغذیه میشه؟ وقتی قرآن عظیم شان خوانده میشه و روح هم آهسته آهسته چی میشه؟ از بدن از انسان خارج میشه. پس وقتی که نفر میمره تو بگی پدر یا پدر کلان فوت میکنه و آدمی برش یک دول بزن طبله، میبینی که 3 روز در دیوال خدا میزنه یا نمیزنه. غذای روح موسیقی نیست بس، بلکه موسیقی غذای نفس است. از این خاطر اگه شما در اونجا موسیقی رو چالان کنین، طرف یک ریش سفید سعی کنین در محفل عروسی که موسیقی باشه، یک ریش سفید سعی کنین نفسش در قلیان میه، حتی کمر درد است پیچ سفید سعی کنین اما شانه‌هاش در حرکت میه. چرا؟ نفس مادی هست، غذایش چی است؟ مادی هست. روح معنویت است، غذایش چی است؟ معنویت است. این میگه که انسان مؤمنه که خشوع پیدا میکنه و چی است؟ عن اللغو معرضون، از لغو چی میکنه؟ در صلات خود، در نماز خود خشوع داره. اما ما برعکس از خشوع گپا رو مانده این اسلوب چی میکنیم؟ میگیم که نه، والا موسیقی غذای روح است.